قراره که ما در این ویدیو صحبت کنیم در مورد اینکه آقا قراره چه کتابایی بخونیم. من یه چند تا کتاب انتخاب کردم، یکم از این فضاهای سیاه سرد تاریک زجر. اول شما یک دهکده‌ای می‌بینین، این دهکده 1 ماهه که برق نداره. کدوم کشور چقدر آشنا بود؟ ایتالیا. و من فکر کنم وطنم پاره تنم. آره. نه روزی 2 ساعت برق ما نمیره. داریم زندگی میکنیم کجا ما برقمون نمیره اصلا. یکی میخره که اصلا بذاره تو کتابخونه بگه من دارم، اصلا تا حالا لاشم باز نکرده. من کل تاریخ تبری دقیقا با همین هدف خریدم. معمولا زندگی نامه ها یا کتاب هایی که از بستر کره شمالی داره میاد خیلی واقعا همزاد پنداری. اگر نمیاین ما رو دستمون رو ببندیم ببریم خیلی واقعا شبیه همینجاست. یعنی اگه قصه بخوری اون دستمالو بیار. سلام به یه ویدیوی جدید از چنل من خوش اومدین. امروز مهمون داریم. سلام. خیلی خوشحالم که توی ویدیوی چنل سایه امروز در خدمت شماییم. من همینطور خیلی خوشحالم به خاطر اینکه برای اولین بار از نزدیک دارم میبینمش و خیلی زیبا و خیلی مهربون‌تر از اون چیزی که شما تو ویدیوها تا الان دیدید و گوگلی تر. خیلی. من یه بازخورد این هفته گرفتم، یعنی طرف یکی بیرون منو دیده بود و گفتش که من انتظار داشتم خیلی دعوایی باشی، چرا خجالتی؟ من دعوایی نیستم به خدا، من یادم نمیاد تو خیلی مهربونه. این دوستمون خیلی مهربونه. خیلی خوبه. خیلی خوش تشریف آوردید مجلس خوش تشریف بیاردید. قربونتون برم. تو شادیاتون شرکت کنید. دیگه خلاص پیج و مجلس رو منور نمودید. از این تعارفا من خیلی بلد نیستم، خودتون ما هم بلد نیستیم. بنویسین تو کامنت اگه چیزی بلدی من از شما یاد بگیرم. ایده خوبیه. قراره که ما در این ویدیو صحبت کنیم در مورد اینکه آقا قراره چه کتابایی بخونیم در زمستان است و شبا بلنده و بیکاریم. البته بیکار نه ولی خب وقت داریم که احتمالاً آره. وقت بیشتری داریم دیگه. خلاصه که میخوام ببینم که در این ایام سرد چه کتاب‌هایی باید خوند. خدا بفرمایید شما. خب من یه چند تا کتاب انتخاب کردم. اولین کتابی که میخوام بخونم فونتامارا، یه کتابه که نویسنده ایتالیایی داره و یکم از این فضاهای سیاه سرد تاریک زجر یا اول زمستونم که هست، اینم که عالیه، مناسب برای این فصل. بعد اول داستان چجوری میشه؟ اولش رو میگم دیگه، بیشتر زیاد صحبت نمیکنم که اسپویل نشه. اولش شما یک دهکده‌ای میبینین، این دهکده 1 ماهه که برق نداره، یعنی نتونستن هزینه برقشون رو پرداخت کنن و دارن زندگی میکنن. یه جورایی عادت کردن به این درد و رنجی که هر روز دارن توسط حکومت میبینن و واقعا مورد ظلم واقع میشن. یه جایی اینا دست به اعتراض میزنن. اون نقاط خیلی نقاط مهمیه و حالا این اتفاقات که در کنار هم جلو میره و 1 سالی از زندگی اینها رو ما میبینیم. کتاب فوق العاده خوبیه، پیشنهاد میکنم شما هم بخونینش. من یه جوری دارم صحبت کنم خوندمش، نه؟ نمیدونم خواستم کدوم کشور چقدر آشنا بود. ایتالیا. و من فکر کنم وطنم پاره تنم. آره. نه روزی 2 ساعت برق ما نمیره. داریم زندگی میکنیم کجا ما برقمون نمیره اصلا. و خلاصه این که به نظرم یه کتاب خیلی خوبی باشه و خیلی تعریفش شنیدم و میخوام برم سراغش. تمام کتابامو بگم یا دوست داری که یکی در میون بگیم؟ آره یکی در میون بگیم، فکر میکنم بهتر باشه. شما من زمستون رو 3 تا کتاب انتخابیم قطعیه. 3 تا کتاب بعدیم تو لیستم هست، باید ببینم شرایطم چطور پیش میره، یعنی حال روحیم بهشون میخوره یا نه. منظورم اینه. اون 3 تایی که قطعیه مربوط به گروه همخوانیمونه البته. اینم بگم چون تا اسفند برنامه‌شو ریختیم. توی دیماه کافه خیابان گوته یا گوته نمیدونم از آقای شاه‌آبادی رو داریم میخونیم. بهمن ماه خانه گربه ها رو داریم میخونیم از هیوا قادر. بعد اسفند چاه بابل رو داریم میخونیم که ممنوع است و براش نشست نداریم چون ممنوع است. تو کانالش معمولا کتاب‌های ممنوعه رو زیاد حاجی آقاشو مخصوصا. والا خودت چیکار می‌خوای بکنی؟ خیلی سخته. کار که زیاده. آره کار که زیاده. بعد من یه کلاسی هم ثبت نام کردم که یه عالمه کتاب جزوه برای اون بخونم در هفته‌های پیش رو. اینکه کنار اون
تازه یک جلسات کتابخوانی هم داریم میریم که اون جلسات آیندهش معلوم نیست، یعنی کاملا دلی هر دفعه مدیر اون گروه میگه که آقا این هفته این کتاب، واسه همین تا یه حد زیادی از مطالعات پیش روم کاملا از کنترلم خارجه. ولی خیلی دلم میخواست که ارباب بنده رو زمستون بخونم، ولی خب متاسفانه فصل بعدی خوندم. اگر شما نخوندین الان زمستون به نظرم فصل خوبیه. ولی خودم چی بخونم؟ خیلی دلم میخواد آقای عیاض رو بخونم، ولی خب میگم نمیدونم برسم یا نه، یعنی محدودیت رو دارم. کتاب درسی باید بخونم. خیلی خوبه. نه خیلی نه ولی خوبه. آقا همش هم خارجکیه، یعنی من برای اینا رو درسته، بذارم تو هوش مصنوعی برام فارسیش کنه تازه بفهمم چی داره میگه، تازه بشینم فارسی رو بخونم، چون انگلیسیش کمی قلمبه سلمبه سخته. الهی کارت سخته یکم. زندگی سخته دیگه. پول در آوردن سخته. اونایی که کلا امیدم ازش از دست دادم و حالا که امیدمون از اونجا از دست رفته، حالا میشه از اون حمایت کنی؟ گناه داریم. نمیخوای حمایت کنی؟ ببین ما هممون، یعنی هر 3 نفرمون، خب ما چنلامون درآمد یوتیوب نداره در حال حاضر و این ویدیوها، این تیر و تخته، این چراغا همه هزینه دارن. با حمایت‌های مالی از ما میتونین کمکمون کنین که ویدیوهای با کیفیت تر بسازیم، حتی میتونین اشتغال زایی کنین برامون. توضیح بده سید مرونده. آره من خودم اگر درآمد مالی داشته باشم، اگر حمایت مالی در واقع داشته باشم، میتونم ادیتور بگیرم، ویدیوهامو ادیتور ادیت کنه، هم کیفیتشون بالاتره، هم اشتغال زاییه و هم من میتونم ویدیوهای خیلی بیشتری براتون تولید کنم به فاصله نزدیکتر، نه که هر هفته‌ای یه بار، 10 روز یه بارم مثلا میشه هفته‌ای 3 بار. و خب این خیلی اتفاق جذابی میتونه باشه. یه کوچولو هم من توضیح بدم. کلا یوتیوبرها یه سری شما دارید میبینین ریاکت میدن، یه سری رو دارید میبینید بازی میکنن. ما کارمون یه مقداری متفاوته. نمیخوام کار اونها رو بگم که نه کم زحمته یا هر چیزی، نه، ولی متفاوته با کار ما یه زمانی میبره کتاب رو بخونیم، بعد بیایم مقالاتش راجبش هرچی که نوشته شده رو بخونیم، بیایم مثلا یوتیوبرهای خارجی در مورد همون کتاب رو دوباره مطالعه کنیم، بعد بیایم حالا یه سناریو بنویسیم که میخوایم چی بگیم، بعد بیایم خوباشو براتون در بیاریم در واقع، بعد در نهایت ویدیو رو بگیریم، بعد تولید بکنیم، هیچکی نمیبینه. گناه داریم. شیر کنید لطفاً ویدیوامو، آدمای بیشتری ببیننشون. کامنت، لایک، شیر، سابسکرایب کردین دیگه انشالله. و یه لینک مال ستایمون رو من تو کپشن میذارم، مال حامی باشه. هر کی هر چقدر کرم بشه، اصلا وظیفه نیست، ولی هر کی هر چقدر کرم بشه لااقل پول کتابامون در بیاد. آره واقعا کتاب گرونه. تولید محتوای کتابی توی ایران واقعا طاقت فرساست به نظر من، مخصوصا با شرایطی که هممون داریم. خب هر کی یه شغلی داره، یه تایمی رو داره سر کارش میگذرونه، یکی بچه داره، یکی شاغله، نمیدونم یکی شرایط خوبی نداره در حالت کلی، ولی ما چون هممون هر ستامون کتاب توی اولویتمونه، همیشه تحت این شرایطی کتابو کنار نمیذاریم، پس معرفی کتابم کنار نمیذاریم. اما اگر حمایت بشیم زودتر میتونیم تولید محتوا کنیم براتون، و اگر حمایت نشیم به نظرم همه دل سرد میشیم. آره اجازه ندین این اتفاق بیفته. برای محتوای خوب سعی کنید که در کانال‌های فارسی زبان فکر کنید. این خلاصه کامیونیتی فارسی زبان یوتیوب رو خیلی پرقدرت‌تر و آره دیگه خیلی با پشتوانه قوی‌تر بکنیم. حالا مرسی. آره مرسی. برمیگردیم پیام‌های بازرگانی تمام شد، برسیم به دقیقاً پیام بازرگانی بود. آره دین. من میخوام این ماه برم و برای بار چندم مرشد و مارگاریتا رو بخونم، برای اینکه میخوام ازش ویدیو بسازم دفعه. من مدت‌های مدیدیه که دارم میخواد از مرشد و مارگاریتا صحبت بکنم، ولی این کتاب یه طوریه که یه مقدار ترسناکه رفتن سراغش و اینکه اگر بخوای به کسی هم پیشنهادش بدی. یه کتاب ضد دینه و اینکه خود بولگاکوف مرشد و مارگاریتا در واقع 3 تا داستان در کنار هم موضوع داره جلو میره. یه پیرنگ اصلی داره که پیرنگ مسکوه که فوق‌العاده است و اتفاقاتی که میفته بدون دلیل اتفاق میفته و میتونم بهتون بگم اولش کتاب با ورود شیطان یعنی آقای ولند به مسکو شروع میشه و وقتی که ولند با تیمش از مسکو خارج میشه کتاب تموم میشه
و در کنارش یک داستان موازی خیلی جالب داریم از پیلاتس و ناصری، یعنی در واقع مسیح که میخواد دستور به صلیب کشیدن مسیح رو بده. چرا شبیه مفتش و راهب است به نظرم. اسمش هم تو همون نظمه. آره ولی نخوندمش، ولی شاید شاید. و سومین داستانی که داره خود مرشد مارگاریتاست که حالا مرشد میتونیم بگیم که برداشتی از خود بولگاکوفه و مارگاریتا هم همسر خود بولگاکوف، که این کتاب اگر که بخونید راجع به اینکه چطوری به چاپ رسیده خیلی دردناکه. نویسنده از دنیا میره و سالها بعد اجازه انتشار پیدا میکنه با 1000 تا سانسور و بعد سانسور برمیگرده و استالین خودش مستقیما وارد میشه برای عدم چاپ این کتاب و خیلی داستان خاصی داره. چرا استالین خیلی بذار تو ویدیوم کامل راجعش صحبت کنم. عالی. تولید کردی لینکش و این بالا. آره ممکنه که موقع اول که دارین این ویدیو رو میبینین چیزی تو کپشن نباشه، ولی به محض اینکه داد من آپدیت میذارم توی کپشن. کتاب بعدی تو؟ خب کتاب بعدی من سم برای صبحانه. چی برای صبحانه؟ سم خیلی هم عالی. عسل مثلا کره. ببین قشنگ همینه. یه آدمی میشینه صبحونه‌شو میخوره، بعد یه نامه ای رو میبینه که شما سم خوردید. این چیزی که شما خوردید آغشته به سم بوده، مسموم بودی و قراره که بمیری. چرا؟ اگر میدونی چیش برای من خیلی جذابه، میگم کتابو نخوندم، نصف نیمه خوندم، در حد تورق و اینا مثلا بود. ولی چیزی که خیلی جذابه اینه که طبق خونده هام از پشت جلد اینه که اگر ما آدمای معمولی بودیم همون لحظه استرس میگرفتیم، میرفتیم دکتر، نمیدونم وای الان قراره بمیریم، این سمو خارج کنه، این داستانا دیگه. ولی این کتاب یه کتاب داستانی فلسفیه، راجع به فلسفه مرگ و زندگی داره برای ما صحبت میکنه. این آقای نمیره دکتر که مثلا سمو بدنش خارج کنه، نمیدونم شاید هم آخرش بره، میگم نخوندم واقعا. ولی اون دیدگاهی که داره نسبت به زندگی برای ما میگه خیلی جذابه. مثلا از همون صفحات اولش همینجوری خط میکشین. چقدر خیلی باحال. از کتابای جدید نشر خوبم هست. اگر اشتباه نکنم پارسال اومده، نمیدونم. نشر خوب خیلی خوبه. نشر خوب واقعا خوبه. یه سری نشرها هستن واقعا ارزش داره کتاباشونو بخونید. معدود نشرهای. آره. خب بالاخره هر نشری بالاخره چند تا چرت و پرت پرفروش هم باید بذاره تو دستور کارش دیگه. چند تا پرفروشه چرت و پرت و موافقم، نه اینکه همش چرت و پرت پرفروش باشه، چند تا دونه از دستشون در این بده. این مدل نباشید. از این نوع انتشاراتی ها نباشید. موضوعی که گفتی چقدر منو یاد یه کتابی رو انداخت توی سنی خوندم که نباید. یه کتابی هست هم خوندین یا نه، از پال کویلو به اسم ورونیکا میخواد بمیره. نصف خوندم. تصمیم میگیرد. آره یه چیزی توی این مایه‌هات بود. من 13 سالم بود. من آرش اجازه شام اتفاقا گرفتم خوندم. 13 سالم بود. من اصلا نصفش اون موقع نمیفهمیدم چی. آخه تو چه سن بدی. خیلی سنگین بود این کتاب برای اون موقع من. بعدا تو دبیرستان اصلا توصیه میکنن کتاباشو. منم تو دبیرستان خوندم. نه راهنمایی بودم. سوم هیچ دیگه. بعد چند سال بعد که یه نگاه دیگه روش انداختم تازه فهمیدم اوه این چرا این به خلاصه که حتما لیبل سنی کتابا رو حتما دقت بفرمایید که این بلا به سرتون نیاد. ولی کتاب خوبی بود، یعنی واقعا پایانش خیلی پایان عجیبی بود و کتاب خیلی خوبی بود. خیلی نمیدونم این چه خطی رو میره ولی خیلی من یاد اون انداخت. میگم منم نخوندم واقعا نمیدونم چه خطی رو میره. توی یکی از ویدیوهای کانال خودم گفته بودم اینو آذر میخونم و معرفیشو میذارم، ولی فکر میکنم آذر نرسم، واسه همین آوردم الان توی لیست زمستون. آذر ایام امتحانات دانش آموزامونه. ببخشید اگه کم کاریم، از همین الان دارم میگم. خیلی شما حمایت کنین ازمون. آقا نیستیم لاغر باشتم و ویوهامون با مغز سقوط آزاد نداشته باشه. گناه داریم واقعا. آره خلاصه یکی از دلایلی که چون احساس میکنم که مخاطبا مشترکن لازم دونستم که اینو بگم. خب من اون موقع گفتم آذر، ولی الان هرچی برنامه‌ریزی میکنم بچه‌ها امتحان دارن نمیرسم آذر بخونمش. ولی خیلی کتاب باحالیه. آره با مزه است. خوشم اومد. اصلا کلا یه چیزی هم هست، یعنی واقعا من مثلا که مشکلاتم برای کتاب خوندنه که مودم خیلی یهو عوض میشه. مثلا الان
30 تا کتاب نصف دارم. حالا به هر دلیلی مودم نکشیده الان این کتابو ادامه بدم و واسه همین برام سخته که یه نقشه راهی بگم که حتما مثلا این چند تا کتاب من میخوام امسال بخونم. من یه فهرست درست کردم هر کدوم که بیشتر تیک خورد بهتر، ولی خب خیلی خودم عذاب نمیدم که الا بلا من بعد حتما اینو اینجوری بخونم. نمیدونم شاید من دارم کج و چوله و شلخته. نه خب شرایط آدم‌ها با هم متفاوته، اهداف آدم‌ها با هم متفاوته، دیدگاه‌ها با هم متفاوته. یکی کتاب میخونه که فقط خونده باشه و پر کرده باشه. یکی میخره که اصلا بذاره تو کتابخونه بگه من دارم، اصلا تا حالا لاشم باز نکرده. من کل تاریخ تبری دقیقاً با همین هدف خریدم. خیلی قیمت مناسب داشت میداد، یعنی گفتم حالا فوقش یه روز میفروشم تهش. من میدونم الان با تو پایان نامه داشتم مینوشتم اون موقع، واقعا دغدغه‌ام نبود تاریخ صدر اسلام. گفتم ببین این الان قیمتش مناسب پس فرض گیر من دارمش. دقیقاً میفروشم تهش بالاتر هستی. به سرمایه کتاب فکر کنید. کتاب سرمایه است، چیزی که هرگز ارزان نمیشه. دقیقاً. البته هیچ چیزی ارزون نمیشه ولی خیلی چیزا ارزش خرید ندارن. کتاب هم یه سریاشون ارزش خرید ندارن. فیک ها رو نخونین لطفا. آره. بعدی چیه؟ من باید زنگ ها برای که به صدا در میآیند از ارنست همینگوی رو بخونیم، به خاطر اینکه حالا توی گروه کتابخونی خودمون داریم روی ادبیات آمریکا کار میکنیم. یه چند تا از همینگوی قبلا خونده بودیم، ودا با اسلحه هم گذاشتیم، راجعش صحبت کردیم، توی یکی از ویدیوهای سایه هم راجعش صحبت کردیم و حالا قراره که زنگ ها برای که به صدا در میآیند رو بخونیم. هیچی ازش نمیدونم، فقط میدونم همینگوی و باید بخونمش. دیگه بذار من بگم و تمومش کنم واسه خودمو. ما مرگ قسطی و در جستجوی زمان از دست رفته رو هم داریم با هم میخونیم و مرگ قسطی رو باید 3 ماهه بخونیم و باید فکر میکنم دی ماه تمومش بکنیم و جلسه‌ش رو بذاریم راجعش صحبت بکنیم و در کنارش در جستجوی زمان از دست رفته رو داریم میخونیم که جلد اولش تموم شده. الان میریم سراغ جلد دوم. اینا مال گروه کتابخوانی. مال گروه کتابخوانی بله. بسیار عالی. مالی. در جستجوی زمان از دست رفته یکی از دلایلی که من سمتش نمیرم حجمشه. آره بلندترین رمان جهانه دیگه، ولی خب خیلی جذابه. 7 تا. 7 جلد چند صفحه‌ای؟ 700 نه 500 تا 700. فکر کنم این چند سالی طول بکشه اگه آره؟ بخوام تنها بخونمش. آره خلاص. نه من واقعا من در حال حاضر جرئت من میگم انقدر جزوه دارم بخونم. حالا شاید هم از بخشای مختلف جزواتم یه ویدیوهایی بسازم، چون اصلا کلا تم مردم نگارانه داره، در مورد مثلا چجوری انسان‌ها برای شرایط عجیب غریب منطبق میشن و اون شرایط زندگی میکنن. شاید از توش بتونن سوژه در بیارم ویدیو بسازم، ولی من فعلا بچه خوبی قرار باشم چند ماه درس بخونم. ولی بعدش برام بساز واقعا. اینا چیزای جذابی. آره. فکر می‌کنم 6 به درد جامعه ایرانی میخوره دیگه. اون موضوعات حالا نظرسنجی میذارم حتما تو قسمت کامیونیتی پست چنل ها. اصلا کانال هممون کامیونیتی پستشو چک کنید. من حالا اون موضوعات رو مثلا میبینم کدومش دغدغتونه، شما رأی میدین بر اساس دغدغتون من اون ویدیو رو میسازم. عالیه. مرسی. منتظریم. آره. خب بچه‌ها باریکلا که شما راستی فهرست ندادیم، این فهرستشو بستیم. من فهرستمو نبستم. من حقیقتا یه 2-3 تا کتاب دیگه هم هست میخوام بخونم، به خاطر اینکه خب این مدت خیلی از بچه‌ها لطف داشتن، یه عالمه اینقدر کتاب بهم هدیه دادن و از توی اونا حرمسرای قذافی که عزیز دلم بهم داده بود قرار بخونم، براش ویدیو بسازم، ولی واقعا نمیدونم مناسب زمستونه یا نه، چون که تا جایی که میدونم راجع به خانومیه که فکر میکنم توی جنگ لیبی گرفتن بردن بهش تجاوز شده و این داستانا، ولی خب میگم چون نخوندم کامل نمیتونم راجع بهش الان هیچ صحبتی بکنم. قراره اونو بخونم، یادداشت‌های دایناسور رو بخونم. چیه؟ نمیدونم. اونم یکی از بچه‌ها سیامک بهم داده بود. بعد یکی دیگه هم میخوام بخونم، ولی الان دیدگاه خوبی بهش ندارم حقیقتا، چون که قدیم خوندم خیلی سال پیش هومر و لنگلی یه همچی چیزی، حتی اسمش هم نمیتونم درست تلفظ کنم. اون سالی که خوندم احساس کردم که دارم آشغال میخونم حقیقتا. بعد میخواستم کتابش هم ببخشم، نبخشیدم، گفتم حالا باشه دیگه، کتابخونه پره دیگه. چند وقت پیش که رفتم کتابخونه تکونی کنم،
یه سری‌ها رو آوردم که راجبشون سرچ کنم و اینا. بعد دیدم این هومر و لنگلی چقدر تعریف کردن ازش. گفتم پس من چرا نفهمیده بودم؟ دقیقاً همون حسی که تو داشتی اون موقع. گفتم پس من اینو باید حتما یه دور دیگه بخونم ببینم این جریانش چی بوده. شاید من درست متوجه نشدم. خیلی سال پیش بوده. اصلا کلا مغز و فکر آدم در طول چند سال خیلی عوض میشه دیگه. من کوچکترین من 3 سال پیشم بیارن اینجا خب الانم نشون سکته میکنم. میفهمم. دریافت ها دقیقاً. خب بچه‌ها حالا در مورد کتاب هایی که میخواهید بخوانید حرف بزنید چون یه پرانتز باز کنم. آره. چون احساس میکنم بچه‌ها باید بدونن ما هر کدوممون حداقل یک ویدیوی معرفی کتاب تو کانالمون میذاریم. اما اگر الان راجع به 6 تا کتاب فقط صحبت کردیم و راجع به زمستون، منظورمون این نیستش که داریم ماهی 2 تا فقط میخونیم و بقیه‌ای که داریم براتون معرفی میذاریم و مثلا قبلا خوندیم و فلان و اینا. چون شرایطامون میگم هم قبلش هم گفتم شرایطامون متفاوته. یه وقتایی تایم زیادی داریم، تایم اضافه داریم، میشینیم یه داستان کوتاه میخونیم، میشینیم یه کتاب صوتی گوش میدیم، یه پی دی افی چیزی تو مسیر میخونیم. یه وقتایی هم دغدغه داریم، خب نمیرسیم بخونیم، کمتر میشه. به نظرم لازم بود همچین توضیحی. مرسی. نه خوب کردی. قربون شما برم. چون من فهرست کتاب‌های پیش روم خیلی شفاف نیست، صرفاً حال هوای زمستون و سرما گفتم چه کتابی میشه معرفی کرد. قبلا تو این فصل کتابای مربوط به کره شمالی رو میخوندم و خیلی واقعا به میچسبید. حالا یه وقت هر گونه قطعی برق و شباهتی کاملا تصادفیه، یه وقت فکر نکنید من منظور خواستم کتابا رو معرفی میکنم، ولی معمولا زندگی نامه ها یا کتاب هایی که از بستر کره شمالی داره میاد خیلی کشوریه که اسامیش رو اگر در نظر بگیرین اینکه سر کوچه‌مونه، این که خیلی واقعا همزاد پنداری. اگر نمیاین ما رو دستمون رو ببریم خیلی واقعا شبیه همینجاست. یعنی از نوع زندگیشون، اتفاقایی که براشون میفته، از صبح تا شبشون چجوری میگذره، چه ظلم‌هایی میبینن. کمپین یه لقمه کمتر غذا بخوریم، حالا 2 ساعت برق نداشتیم اشکال نداره. آره. ما تو خونمون خودمون بیشتر لباس بپوشیم، شما هم همینطور. نه یه یارویی بود چند سال پیش بود، من الان چند سال پیش بود، تو صدا سیما نشسته بود گفته بود که حالا مثلا مردم مرغ ندارن پرتقال بخورن، حالا یه لقمه کمتر غذا و یه بشقاب برنج کمتر بخور، چه اشکالی داره؟ بعد همون موقع که من این خبر رو تو تلویزیون دیده بودم همزمان داشتم یه کتابی از کره شمالی میخوندم، فکر کنم حسرت نمیخوریم یه همچین اسمی داشت. اونجا دقیقاً یعنی همزمانی خیلی عجیبی بود که دقیقاً همون دوره تو کره شمالی یک کمپین اگر شما مثلا وطنتون رو دوست دارید، ملی‌گر رو هستید، به کمپین یه لقمه کمتر غذا مثلا یک کوفته قلقلی کمتر خوردن بپیوندید. چه جالب. درکشون در همین حد. البته درکشون در این حد نیست، میدونن، ولی خب دیگه به مردم باید بگن دیگه. آره. بوق دست جمعی. شما این ویدیو رو ادامه من با کسی که 2 تا بچه کوچیک دارم دلم خیلی معرفی می‌کنیم. چیزی نیست. نه ما ببین شما همه داریم در مورد کتاب صحبت می‌کنیم، من اصلا گویی دوست ندارم، برای همین فکر می‌کنم که اگه کم کم خداحافظی کنیم زخم‌های دلمون سرباز خیلی با هم درد دل کنیم یه گوشه‌ای. آره واقعا. یه چای بریزیم دوره هم یه جا قصه بخوریم. ما چایمون رو بخوریم، شما حتما برامون کامنت بنویسین، حتما لایک کامنت شیر لطفا. از این ویدیو هممون دوره همی باشیم در کانال هر کدوممون موجود است، به کانال هر کدوممون مراجعه کنید. یه تیکه قبلا کات شده یه جوری که گفته بودمش اصلا مهم نیست. بعد میتوانید به چنل های ما مراجعه کنید و محتواهای فاخر دیگر ما رو هم دنبال کنید. ما یه چند چالش هم داریم در زمین. میبینیم اتمون. خدافظ. کامنت. کامنت انگلیسی. قلب خالی که میگه مرغ نخور پرتقال بخور. من چجوری به بچم ندم آخه؟ ای خدا ای خدا ای خدا. چه قصه بخوری. اون دستمالو بیار. این نیشه باز دستمال. ولی دستمال